رسول اکرم گفتن من سعادت ابن آدم ثلاث، در بعض روایت 4 آمده است. خوشبخترین مرد دارای 3 چیز است، بعضیا دارای 4 چیز گفتن. یکی زن خوب، دوم خانه خوب، سوم سواره خوب، در بعض روایت 4مش همسایه خوب آمده است. کسی همین 4 چیز داشته باشد خوشبخترین مرد است. خوشبخترین کدام داری خوش به حالت بدلت خرسان شد، کامت که نداری اگه دعا که خدا از امینا اگر بانصیبت کنه تو از جمله خوشبخترین مردکا هستی. ماشین خوب، خانه خوب، زن خوب، همسایه خوب، یعنی 4 چیز. این حدیث پیغمبر است.